در شب تاریک 8 آگوست 1963 یک قطار سلطنتی پست از گلاسکو به لندن در حال حرکت بود. یکی از واگن‌های قطار حاوی کیسه‌های پر از اسکناس بود که معادل تقریباً 67 میلیون پوند امروزی می شود. جک میلز راننده قطار در حال حرکت با سرعت در شب بود که ناگهان چراغ راهنمایی در یک تقاطع همسطح قرمز شد. این برای راننده غیر معمول بود، زیرا چراغ راهنمایی قرمز در آن زمان و مکان بی ربط بود. جک میلز راننده فوراً بریک کرد و قطار را در جاده متروک متوقف کرد. برای لحظه کوتاه سکوت حکم فرما شد، اما در پشت این سکوت یک نقشه استادانه نهفته بود که بزرگترین سرقت قرن را انجام می داد. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. برای دوستان این مانند یک داستان فیلم به نظر می رسد، اما در زندگی واقعی سارقان یک نقشه هیجان انگیز طراحی کردند و میلیون ها پوند از یک قطار دولتی بریتانیا را بدون شلیک حتی یک گلوله سرقت کردند. همه چیز از ماه‌ها پیش شروع شد، زمانی که چند جنایتکار مشهور لندن برای انجام یک سرقت جدید با هم متحد شدند. بروس رینولدز، مغز متفکر این نقشه، به همراه چند نفر از همکارانش شروع به برنامه‌ریزی یک سرقت بی سابقه کردند. او اطلاعات محرمانه در مورد رویال میل، سرویس پستی ملی بریتانیا داشت. او این اطلاعات محرمانه را از یک افسر ارشد امنیتی در رویال میل دریافت کرده بود که نامش برای هیچ کس معلوم نبود. اطلاعات این بود که قطار گلاسکو به لندن دارای یک محفظه ویژه به نام بسته‌های با ارزش بالا یا HVP است. قرار بود مبلغ زیاد پول در یک روز خاص منتقل شود و آنها باید این محفظه خاص را سرقت می‌کردند. بروس رینولدز و همراهانش مطمئناً جنایتکاران مشهوری بودند، اما هیچ تجربه در سرقت قطار نداشتند. بنابراین آنها یک باند دیگر لندنی را در این نقشه دخیل کردند که آنها نیز در سرقت قطارها تجربه داشتند. این باند بدنام به عنوان مهاجمان ساحل جنوبی شناخته می‌شد. با تدریج این تیم رشد کرد و اکنون بیش از 15 نفر در این نقشه دخیل بودند. آنها مصمم بودند که بدون شلیک حتی یک گلوله یک قطار دولتی را سرقت کنند. اما این یک سرقت معمولی نبود که قطار را توقف دهند و از آن سرقت کنند، بلکه ماه‌ها برنامه‌ریزی برای آن انجام شده بود. در 7 آگوست 1963 ساعت 6:50 بعد از ظهر قطار از ایستگاه مرکزی گلاسکو به مقصد لندن حرکت کرد. قرار بود ساعت 4 صبح روز بعد به ایستگاه راه آهن ایوستن لندن برسد. قطار در مجموع 12 واگن داشت و 72 کارمند اداره پست برای مرتب سازی نامه‌ها در طول سفر حضور داشتند. این قطار به طور خاص برای انداختن بسته‌ها و ارسال آنها در شهرهای مختلف طراحی شده بود. بنابراین مجبور بود بسته‌ها را بدون توقف در ایستگاه‌های مختلف بیاندازند. هر زمان که به ایستگاهی می‌رسید، کارکنان اداره پست محلی کیسه‌های را روی یک قفسه مرتفع مخصوص آویزان می‌کردند. با عبور قطار از سکو سرعت آن کم می‌شد و کارکنان داخل با کمک یک جالی کیسه‌ها را می‌گرفتند. سپس اون نامه‌هایی که در آن ایستگاه باید می‌رسید رفته رفته تا ختم ایستگاه در آن کیسه پر می‌شد و کیسه از قطار پایین انداخته می‌شد. از طریق این فرایند نامه‌ها بدون توقف در ایستگاه‌های مختلف توزیع می‌شدند. واگنی که قرار بود سرقت در آن انجام شود هنوز به قطار متصل نشده بود. این قطار به طور ایمن در ایستگاه راه آهن نین ولی پارک شده بود. این واگن HVP یعنی بسته‌های با ارزش بالا نامیده میشد، زیرا اغلب حاوی مقادیر زیاد پول نقد بود که اغلب توسط افرادی که حواله‌های پولی را به شهرهای دیگر ارسال می‌کردند استفاده میشد. در سال 1960 3 سال قبل از این واقعه شعبه تحقیقات اداره پست یا IB دستور نصب سیستم‌های هشدار امنیتی در واگن‌های HVP را برای افزایش امنیت آنها داده بود. در سال 1961 3 واگن HVP به این سیستم‌ها مجهز شدند. واگن‌های قدیمی‌تر که فاقد هشدار امنیتی بودند به عنوان رزرو نگه داشته می‌شدند. با این حال روز سرقت بسیار مهم بود. در آن روز واگن‌های HVP با هشدارهای امنیتی از سرویس خارج شده بودند. بنابراین باید از یک واگن رزرو شده
به نام M3024M استفاده می شد که حتی سیستم امنیتی هم نداشت. این یک نکته بزرگ بود که سارقان از یک کارمند داخلی رویال میل دریافت کردند. وقتی قطار از گلاسکو به ایستگاه راه آهن نین ولی رسید، کارکنان راه آهن واگن HVP را بلافاصله پس از موتور وصل کردند. این اولین هشداری بود که سارقان دریافت کردند، اما دومی حتی مهمتر بود. معمولاً واگن‌های HVP حدود 300,000 پوند پول نقد دارند، اما از آنجایی که هفته گذشته تعطیلات آخر هفته بانکی بود، روز سرقت حدود 3 میلیون پوند پول نقد داشت و این نکته شماره 2 بود. این بدان معنا بود که اتفاقی که امروز افتاد احتمالاً سال یک بار رخ می دهد. 12 برابر پول بیشتر در آن موجود بود و تصادفاً واگن HVP که دارای آژیر امنیتی بود نیز از کار افتاده بود. اما برای راهزنان این تصادفی نبود. آنها ماه‌ها برای همین روز برنامه ریزی کرده بودند. قطار به همراه واگن HVP از ایستگاه نین ولی حرکت کرد. شب بود و راننده قطار جک میلز 58 ساله با سرعت به سمت مقصد خود در حرکت بود. گروهی از راهزنان نیز در بوته‌های نزدیک ریل راه آهن کمین کرده بودند. نقشه آنها کاملا بی‌نقص بود. حدود ساعت 3 بامداد 8 آگوست 1963 یکی از اعضای باند راهزنان شروع به دستکاری سیگنال در ایستگاه سیرز کراسینگ کرد. او یک دستکش را جلوی چراغ سبز پنهان کرد و از یک باتری برای روشن کردن چراغ سرخ استفاده کرد. سپس همه آنها پنهان شدند و منتظر قطار ماندند. وقتی قطار به ایستگاه سیرز کراسینگ رسید، راننده از دیدن چراغ قرمز شگفت زده شد، زیرا معمولا هیچ قطار در این ایستگاه متوقف نمی شود، بخصوص قطارهای پست سلطنتی. جک میلز ترمز کرد و قطار را دقیقاً در محل علامت توقف متوقف کرد. ناگهان هر طرف سکوت حکم فرما شد. در همین حال دستیار راننده که به عنوان مرد دوم نیز شناخته می شود از قطار پیاده شد تا با استفاده از تلفن کنار خط با مامور علامت تماس بگیرد. وقتی آنها تلفن را در محل علامت برداشتند، متوجه شدند که خط قطع شده است که بخش از نقشه راهزنان بود. درست زمانی که مرد دوم می‌خواست برگردد و به سمت موتور قطار برود، راهزنان از میان بوته‌ها بیرون آمدند و او را زیر گرفتند. برخی از راهزنان از دو طرف از موتور بالا رفتند و حتی سعی کردند راننده را زیر بگیرند. وقتی جک میلز مقاومت کرد، یکی از راهزنان با میله آهنی به سر او کوبید و او را روی صندلی راننده بیهوش کرد. راهزنان با یک استراتژی کاملا برنامه ریزی شده آمده بودند. در حالی که این آشوب در داخل لوکوموتیو در حال وقوع بود، برخی از اعضای تیم دو واگن اول را از بقیه قطار جدا کردند. نقشه آنها این بود که قطار را ببرند، اما آخر کجا؟ حدود 1 کیلومتر از سیرز کراسینگ پل برایتکو قرار داشت و کامیون راهزنان در آنجا قرار داشت. او همچنین یک راننده بازنشسته راه آهن را با خود آورده بودند که وظیفه‌اش رساندن قطار به پل برایتکو بود. تا این حال همه چیز طبق برنامه پیش می رفت، اما حالا راهزنان با اولین مشکل خود روبرو شدند. راننده‌ای که با خود آورده بودند از کنترل این لوکوموتیو جدید وحشت کرد، زیرا هرگز با آن کار نکرده بود. راهزنان مجبور شدند سعی کنند جک میلز را به هوش بیاورند و او را مجبور کنند قطار را 1 کیلومتر جلوتر ببرد. سپس لوکوموتیو و دو واگن دوباره شروع به حرکت کردند. 1 کیلومتر دورتر نزدیک پل برایتکو متوقف شد. در همین حال کارکنان واگن‌های باقی مانده که جا مانده بودند هیچ ایده‌ای نداشتند که چرا قطار متوقف شده است. با محض رسیدن به پل برایتکو، راهزنان در واگن HVP را شکستند. وارد شدند، 5 نفر از کارکنان را به شدت مجروح کردند، آنها را با طناب به صورت رو به پایین بستند و عملیات خود را آغاز کردند. واگن HVP در مجموع حاوی 128 کیسه پر از پول نقد بود. این کیسه ها شامل اسکناس های 1 پوندی، 5 پوندی و 10 شیلینگی بود. وزن کل آنها تقریباً 20 تن بود. قطار روی پل بود و یک کامیون در جاده پایین پارک شده بود. طبق نقشه راهزنان آنها فقط 15 دقیقه فرصت داشتند. بنابراین آنها یک زنجیره انسانی تشکیل دادند
و یکی 120 کیسه از 128 کیسه را روی کامیون بارگیری کردند. 8 کیسه باقی مانده به دلیل محدودیت زمانی جا مانده. نقشه آنها کاملا عملی شده بود، اما در نهایت آنها فقط یک اشتباه مرتکب شدند که در نهایت در دستگیری آنها بسیار مهم بود. هنگام خروج یکی از سارقان به کارکنانی که در محفظه HVP بسته شده بودند گفت که حتی سعی نکنند به مدت 30 دقیقه بلند شوند، در غیر این صورت جان خود را از دست خواهند داد. سارقان یک کامیون آستین لودستار پر از پول نقد و 2 لند روور با پلیت یکسان BMG 757 داشتند تا شاهدان را گمراه کنند. پس از جنایت همه آنها از صحنه فرار کردند. بعد از 54 دقیقه رانندگی ساعت 4:30 صبح به مخفیگاه خود در نزدیکی روستای اوکلی حدود 43 کیلومتر از محل جنایت رسیدند. در این مدت آنها به تماس‌های پلیس از طریق رادیو VHF گوش می‌دادند که کمک قابل توجهی بود. درست زمانی که به مخفیگاه خود رسیدند پلیس از سرقت مطلع شد، اما فعلا آنها بسیار خوشحال بودند چون که در مخفیگاه خود اوقات بسیار خوبی را سپری می‌کردند. آنها حتی در آنجا با استفاده از پول واقعی مانوپولی بازی کردند، اما شادی آنها فقط چند دقیقه طول کشید. کم بعد از طریق رادیو متوجه شدند که پلیس در شعاع 50 کیلومتری در جستجوی آنها هستند. پلیس از روی اظهارات کارمند که سارقان برایش گفتند پس از نیم ساعت برخیز حد زدند که 50 کیلومتر فاصله دارند. بنابراین پلیس به خوبی میدانست که ظرف نیم ساعت به شعاع 50 کیلومتری خواهند رسید. با شنیدن این حرف سارقان وحشت کردند. اکنون نقشه فرار آنها از مخفیگاه که برای روز یک شنبه برنامه‌ریزی شده بود به جمعه موکول شد. روز 5 شنبه آنها تمام پول را بین خود تقسیم کردند. مبلغ غارت شده 2.5 میلیون پوند تخمین زده شد. برخی گزارش ها حاکی از آن است که هر نفر 150,000 پوند دریافت کرده است که در آن زمان مبلغ قابل توجهی بود. این مبلغ با پول امروز معادل 3.9 میلیون پوند می شود. آنها پول باقی مانده را بین کمک کنندگانی که نقش‌های کوچک ایفا می‌کردند توزیع کردند. قبل از جمعه آنها اثر انگشت خود را از روی هر وسیله در مخفیگاه پاک کردند و یک نفر را مأمور کردند تا پس از رفتن آنها مخفیگاه را بسوزانند و مانع از یافتن هر گونه مدرک توسط پلیس شوند. او پول را گرفت اما بدون سوزاندن مخفیگاه فرار کرد. در همین حال پلیس در سراسر منطقه باکینگهام به دنبال آنها می‌گشتند. هلیکوپترها بر فراز شهر در پرواز بودند، خودروهای پلیس همه جا بودند و رسانه‌های محلی پر از هیاهو بود. پلیس حتی جایزه 10,000 پوندی برای اطلاعات درباره آنها اعلام کرد. یکی از ساکنان محلی مخفیگاه جلو آمد و پلیس گفت که صبح 8 آگوست آنجا آشوب زیاد بوده است که مشکوک شده بود. بلافاصله به مخفیگاه حمله کرد. آنجا یک مزرعه با تخته‌های چرمی بود که سارقان تنها 3 ماه قبل اجاره کرده بودند. در آنجا آنها شواهد متعدد پیدا کردند که آنها را به سرقت مرتبط می‌کرد، از جمله کیسه‌های خالی، صندوق‌های پوستی و کامیونی که با عجله به رنگ زرد رنگامیزی شده بود. سارقان اثر انگشت خود را در آنجا پاک کرده بودند، اما برخی از اثر انگشت‌ها روی کارت مونوپولی که با پول واقعی بازی کرده بودند باقی مانده بود. این اثر انگشت‌ها پیشرفت بزرگ در پرونده بود، زیرا همه آنها سابقه کیفری داشتند و اثر انگشت‌ها با سوابق پلیس و اسکاتلند یارد مطابقت داشت و مجرمان شناسایی شدند. ظرف چند روز پلیس 14 نفر از 16 مظنون را دستگیر کرد. فقط 2 نفر موفق به فرار شدند. یکی راننده قطار جایگزین که نام واقعیش ناشناخته بود و افسر ارشد امنیتی پست سلطنتی که اطلاعاتش کل نقشه را طراحی کرده بود. تا به امروز هیچ کس نمیداند آن افسر کیست، زیرا او هرگز هویت واقعی یا نام خود را فاش نکرد. دادگاه این سرقت را بزرگترین سرقت قرن اعلام کرد و تقریبا تمام اعضای باند را به 30 سال زندان محکوم کرد. پس از این سرقت پل برایتکو با پل دزدان قطار معروف شد و این نام غیر رسمی تا به امروز باقی مانده است. جک میلز راننده قطار 58 ساله به دلیل آسیب دیدگی سر نتوانست کار خود را از سر بگیرد و پس از 7 سال بر اثر شوک درگذشت. امیدواریم این ویدیو نیز مورد پسندتان قرار گرفته باشد. در ویدیوی عالی بعدی شما را می‌بینیم.